فاطمه حق نداشت. کما اینکه اگر در این مسئله میراثی بود 9 زن پیامبر حق این میراث داشتن، نه تنها فاطمه. لذا زمانی که حضرت ابوبکر به فاطمه فهماند که داری اشتباه میکنی و حق نداری چون که پیامبر بعد از خودش چیزی به ارث نگذاشته، قانع شد. شبکه جهانی برایند. اولا من باید عذرخواهی کنم نسبت به این که این فرد بی‌ادبانه سخن گفت راجع به حضرت فاطمه زهرا علیها السلام، بزرگواری که اگر قرار باشه چیزی تعلیم بده ایشون باید به دیگران تفهیم کند و بفهماند. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم وقتی که ایشان را بخشی از وجود خودشون معرفی میکنن، یعنی کسی در عدل ایشان محسوب نمیشه. وقتی میفرماد فاطمه تو بضعة منی، بخشی از وجود منه، و اگر به ایشون توهین بشه در واقع به پیامبر خدا توهین شده است. اما این حرفی که ایشون میگه، خود این حرف یک توهین به پیامبر است. چرا؟ اگر چنین مسئله ای وجود داشت که حضرت فاطمه حق ارث از پدر نداشت، آیا این مسئله را پیامبر به دخترش تعلیم داده بود یا نه؟ سوال. اگر بگوییم پیغمبر یاد نداده بود، پیامبر را زیر سوال بردیم. پیامبری که اومده احکام الله را به مردم برساند، حکم خدا را که مخصوص او هم هست به دختر خودش یه عمر تو خونه او بوده، بعد از اینم که ازدواج کرده خونهش وصل به مسجد بوده، این مسئله را به دختر خودش یاد نداده بود؟ اگر اینو بگید بزرگترین توهین به پیغمبر. قرآن میفرماد و ما علی الرسول الا البلاغ المبین. پیامبر وظیفه‌ای نداره جز رسیدن، کاری بکنه که حکم خدا روشن واضح به افراد برسد. یعنی یا باید بگیم پیامبر اینجا کوتاهی کرد، معاذ الله، یا اینه بگیم نه پیغمبر فرموده بودن اما معاذ الله حضرت فاطمه زهرا با این که پیغمبر گفتن این حق شما نیست، شما ارث نداری، ایشون میگن نه مال بیت المال، مال حرام را من میخوام. کدوم طرفش؟ این با اون جمله‌ای که پیغمبر ایشون را بهترین زن عالم و بهش معرفی میکنن، معناش اینه که با تقوا ترین زن عالم است. آیا با اون میسازه حضرت فاطمه زهرا؟ یا باید بگیم پس پیامبر به ایشون مسئله یاد نداده، پیامبر را بردیم زیر سوال؟ یا باید بگیم که پیامبر فرموده در این حال ایشون دنبال مال حرام معاذ الله بوده، که این باز با اون فرمایش خود پیامبر باز نمیسازه که ایشون بهترین زن عالم است. اینا بیان جواب بدن. اگر بگن این مسئله رو پیامبر رفته به دخترش نگفته، به دیگری گفته که او به ایشون یاد بده، یعنی معاذ الله باز توهین دیگری به پیغمبر، که پیامبر بیاد مسئله مورد نیاز دخترش را به دختر خودش یاد نده، بره به دیگری بگوید این مطلب را، که بعد یه اختلاف و درگیری و اینجور چیزا به وجود بیاد، در حالی که دخترش در دسترس یه عمر بالاخره تو خونه ایشون بزرگ شده. کدام یکی از اینها؟ و اما نکته دیگر که ایشون هم گفتش که اگر ارثی بود زنان پیامبر هم، بله زن هم ارث میبرد، اما نکته ای که هست اینه که زن 1/8 طبق قرآن موقعی که کسی از دنیا می رود و فرزند دارد 1/8 به زن ارث میرسه. و چون حضرت 9 تا همسر داشتن هنگام وفات، ضرب بکنید 8 در 9 میشه 72. هر یکی از این زنان پیامبر 1/72 ارث را میبرند. طبعا اون چی بوده اصلش که حالا اینا بخواد 1/72 اینا پیگیری کنن. از دیدگاه اهل سنت وارث پیامبر غیر از همسران که اونا سهم هر کدامشون بسیار جزئی به حساب میاد، عمده وارث دختر پیامبر است. و از دیدگاه اهل سنت میگن عمو هم ارث میبرد. وقتی که کسی از دنیا بره فقط دختر داشته باشه به طبقه دوم و سوم هم میرسد. اتفاقا هم عموی پیامبر به نقل آقای بخاری و مسلم ادعای ارث داشتن و هم حضرت فاطمه زهرا. خب پیامبر به وارثان اصلی این مطلب را نگفته و هیچ کس هم این مطلب را از قول پیامبر غیر از خلیفه اول کسی نقل نکرده که پیامبر فرمودن از ما ارث نمیماند. خب اگر چنین چیزی باشه کار پیامبر میشه
کار غیر حکیمانه مسئله‌ای که مربوط به دخترش هست به اون نمیگه، به کسی که او وارث نیست به کلی برون به او یاد بدن که یک سری اختلافی به وجود بیاد. آخرین نکته‌ای که باز دروغ دیگری که ایشان گفت اینه که میگه حضرت فاطمه موقعی ابوبکر توضیح داد و حضرت فاطمه راضی شدن، قانع شدن. اینا یا خیلی بی‌سوادن که حق حرف زدن نداره، یا بسیار مغرضن. حداقل اگر یه ذره سواد داشته باشه باید کتابی را که ادعای اهل سنت بودن داره، صحیح بخاری که نزد اهل سنت معروف ترین کتاب و مهمترین کتاب، باید همونو خونده باشه در این بحث. بله. در حالی که صحیح بخاری میگوید حضرت فاطمه علیها السلام بعد از اینکه مطالبه ارث و فدک کردن و ابوبکر جوابی داد قانع نشدن، بعد میگه حضرت قطع کلام کردن و تا آخر عمر دیگر سخن نگفتن. با عرض کنم که خلیفه اول به نقل آقای بخاری. خب اگر راضی شده بودن این معنا نداره دیگه. بعدم میگه که حتی موقعی که حضرت از دنیا رفتن ایشان را شبانه دفن کردن و به خلیفه اول اطلاع ندادن. اگر راضی شده بودن دیگه برای چی؟ چرا اطلاع ندن؟ چرا تا آخر عمر میگه و حجرت و فلم تکلمه حتی توفیت؟ اگر راضی شده بودن، قانع شده بودن، این معنا نداره دیگه. قهر کردن تا آخر عمر، هم قهر بودن، در همون حالت از دنیا رفتن و بعد هم ایشان رو شبانه دفن کردن و اطلاع هم ندادن. عبارت آقای بخاری رو دارم نقل میکنم، میگه فلما توفیت دفنها زوجها علی لیلا ولم یؤذن بها ابابکر و صلی علیها. یه بی‌سواد دیگری هم البته در لباس روحانی اهل سنت میگفتش که خلیفه اول برایشون نماز خواندن. من گفتم آخه من تعجبم اینا چقدر بی‌سواد هستن. صحیح بخاری که معتبرترین کتاب نزد برادران اهل سنت هست و اگر یه مطلبی در کتاب‌ها اختلافی باشه، صحیح بخاری یه جور نقل کنه، کتاب‌های دیگر به گونه ای دیگر، نقل بخاری نزد عموم اهل سنت بر همه مقدم است. و ایشون میگه که خود حضرت علی نماز خوندن و اطلاع ندادن. خب اینا معلوم میشه که یا بی‌سوادن در لباس عالم و یا اینه که عمدن میخوان حقایق را کتمان کنن.